توی این مسئله یه مخزن تحت فشار داریم. صورت سوال میگه که اگر این مخزن خط جوش‌هاش به صورت مورب باشه با زاویه بتا، مقدار ماکسیموم بتا رو طوری به دست بیارید که تنش ماکسیموم عمودی بر خط جوش از 85% تنش ماکسیموم توی مخزن یا توی تانک بیشتر نشه. خب اول بریم تنش ها رو توی جداره تانک پیدا بکنیم. توی این جداره ما دو نوع تنش داریم. یه تنش طولی داریم که مقدارش هست PR/2T، اسمش رو بگذاریم سیگمای X، و یه تنش عمودی داریم از جهت محیط که اسمش رو بذاریم PRTO که میتونیم مقدارش رو بذاریم سیگمای Y. خب برای اینکه دایره مور رو برای این المان ترسیم بکنم، مقدار سیگمای اوریج رو هم حساب بکنم. سیگمای اوریج میشه PRTO به اضافه PR/2T تقسیم بر 2. مقدار سیگمای اوریج میشه 3/4 PRTO. اگر که دایره مور رو من بخوام برای این مخزن، این المان ترسیم بکنم، دایره مورش به این شکل خواهد بود. این محورها و یک دایره خواهیم داشت به این شکل، مثلا به این شکل. خب سیگمای نقطه X ما این نقطه خواهد بود و نقطه Y ما هم این سمت راست خواهد بود. شعاع دایره ما رو هم حساب کنم. R میشه رادیکال سیگمای X منهای سیگمای Y دوم به توان 2 به اضافه تau XY به توان 2. خب اگر دقت داشته باشیم این المان تنش برشی نداره، پس این ترم حذف میشه و رادیکال هم با توان 2 حذف میشه و از زیر رادیکال میاد بیرون. پس مقدار شعاع دایره مور ما میشه سیگمای X ما که هست PR/2T منهای سیگمای Y ما که هست PR/T تقسیم بر 2. مقدار شعاع دایره مور رو اگر حساب بکنیم، البته قدر مطلقش رو میتونیم بگیم یا میتونیم مثبت و منفی در نظر بگیریم چون شعاع هست. مقدار شعاع رو اگر حساب بکنیم میشه PR/4T. این هم شعاع دایره مور. خب حالا ما میخوایم المان رو بچرخونیم تحت زاویه بتا و میدونیم اگر المان رو به صورت ساعتگرد بچرخونیم این خط XY به اندازه 2 بتا میچرخه، دوران میکنه. این 2 بتا هست. خب اگر من المان رو به اندازه بتا بچرخونم و روی دایره مور خط رو به اندازه 2 بتا بچرخونم، نقطه Y میاد به این نقطه و نقطه Y تنشی هست که وقتی المان میچرخه عمود میشه به خط جوش و مورد نظر ما هست. پس من سیگمای وای پریم رو لازم دارم به دست بیارم. سیگمای وای پریم چی میشه؟ سیگمای وای پریم که میشه تنش عمود بر خط جوش میشه سیگمای اوریج یعنی وسط دایره مور که میشه 3/4 PRTO به اضافه R کوسینوس بتا. اگر R کوسینوس 2 بتا مقداری که تنش نقطه وای پریم رو به من میده، پس به اضافه R که دارم PR/4T ضرب در کوسینوس 2 بتا. خب این تنش عمود بر خط جوش و میخوایم این تنش از 85% تنش ماکسیموم که هست PRTO نقطه Y بیشتر نشه. خب میتونیم این عبارت رو ساده کنیم. PRTO رو از طرفین ساده میکنم، میشه 3/4 به اضافه کوسینوس 2 بتا 4 مساویه با 85. خب میتونیم کوسینوس 2 بتا رو این طرف نگه دارم، میشه کوسینوس 2 بتا تقسیم بر 4 برابر با 85 منهای 3/4 یا منهای 75 به اصطلاح 3/4 مقدارش میشه 75 میشه 1/10. پس کوسینوس 2 بتا بایستی بشه 14. میتونیم کوسینوس معکوس حساب کنیم و 2 بتا زاویه میشه 113.6 درجه و بتا مقدارش میشه 56.8 درجه. ماکسیموم زاویه هست که اگر ما
المان رو اگر ما خط جوش رو در نظر بگیریم، تنش روی عمود بر خط جوش از تنش ماکسیموم ما 85% بزرگتر نمیشه.